هنوزم وقت هست آقای داماد، برو باهاش حرف بزن. میخوای شمارش رو بگیرم؟ میدونی همه ی حرفای اصلی رو همین الان باید بزنی، وگرنه شب عروسی به پرسیدن اسم و این چیزا میگذره. پاشو، شورشو در نیار. همه مثل تو بی‌حیا نیستن دختر. شاه میره من خجالتیه، بذار خجالتی بمونه. حداقل بذاری صدقه رو بدم. خوب شد پا شد رفت، وگرنه تو همین خودش میکرد. یادته عروسی خودش از رو پشت بوم زل میزد به همه، دختری بی‌حیا.